واسه واسکازه افتضاحی دیگه نه افتضاحه دیگه بیار من پلیسه نهاشه بود پلیسه بله پلیسه هم داره از این همه پلیسه از بیرون داشت very bad خاناشون دیگه براده هم داره ببالا ببالا آره تمیزش کن براده هم داره نخوام تمیزش کن بالا عشق Bu hangisi? Yonam çite, laretsin. پیل خاصی بله. نه این مال کرومیله پارسه دوتاشون پارسه ولی اون مال کرومیله صبر باید صبر کنید صبر کن تا ما بیم Good. Seyden gireyim abi. آه
شما هم بیا ماشین هم یه دو بگیریم. تلفن. جا دارم. Okay. Nice. It's nice. حاج مصطفی چطوری؟ Hello. Thank you. سلامت باشی حاج مصطفی. Like نشون بده. Abi nerede? نه. نه پیج اینستاگرام. قربانت سلامت. الان صبر. بله جانم. باش خلاص.